برای ازدواج ما چیکار باید بکنیم؟ شرایط ازدواج توی ایران خیلی ازدواج این سخته. برادر بزرگوار من بعد که شما از دخترای خوبم بله، پیدا باید مثلا شما اول باید چیکار کنی؟ از خدا بخوایی. اونجا در چی آمده که آدم اول غسل کند، 2 رکعت نماز بخواند، بعد از خدا بخواد که یک مورد خوب براش پیدا بشه، بعد یک دختر خوب مثلا به مادر میگی، به خواهر میگی، به عمه میگی، یک کسی برای شما پیدا بکنه. بعد اگر اون مؤمنه بود، دختری بود مؤمنه با حجاب با نماز، خانواده‌اش هم خانواده خوبی بود، دیگر زیاد توقعاتت را بالا نبر. شرایط را زیاد سخت نگیر که اون چنین باید باشه آنچنان باید باشد. دیگر زود خواستگاری بکن، اگر قبول کردن ازدواج بکن. خب یعنی آدم نباید سختگیری بکنه در چه دختر چه پسر. باشه. یک کسی میخواد دخترش شوهر بده. یک جوانی اگر آمد که مؤمن مسلمان شیعه هست، نماز گزار، دروغگو نیست، کلاهبردار نیست، دیگر آدم شرایطش نباید بالا باشه که دکتر نیست، این مثلا تاجر نیست، این باباش مثلا پولدار نیست. اینا رو گفتن این کارا رو نکنید. شما سخت نگیرید، دختر را زود شوهر بدید. شما هم وقتی که خواستگاری میکنی، یک موردی که پیدا شد، شرایطت را بسیار سخت نگیر. اگر سخت گرفتی بی زن میمانی تا آخر. بله، شرایط را آسان میگیر و یک مورد خوب خب پیدا بعد شد زود زن میگیر. و از فقرم اگه از نترس. وقتی که همین زن گرفتی خدا خرج را میرسن. اگه از همین تفنن باشه یا مسیحی باشه اینا مشکلی جان نداره میتونم بگیرم. جان اگه مسیحی باشه یا از همین تفنن باشه. نه با مسیحی جایز نیست ازدواج کردن. میگم مؤمنه باشه، خانواده با نماز باشه، میگه با مسیحی باشه. سبحان الله.